تیتر اول امشب: پلیس فدرال آمریکا FBI در حال بررسی صلاحیت نیروهای گارد ملی مسئول حفاظت از مراسم تحلیف. فقط 48 ساعت تا پایان زمامداری ترامپ، شمار نیروهای نظامی آمریکا در واشنگتن از سوریه و افغانستان عراق بیشتر شده. دقایق پیش هم در پی یک آتش‌سوزی در نزدیکی کنگره همه ساختمان بسته شد. اعضای کنگره پناه گرفتند و تعدادی دیگر از محل تخلیه شدند. جزئیات بیشتر تا لحظات دیگر. مذاکرات مخفی تیم بایدن با دولت ایران و احتمال بازگشت به برجام، ادعای شبکه 12 اسرائیل. و رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران گفته پرواز هواپیماهای بی-52 آمریکا ارزش عملیاتی ندارند. محمد باقری میگوید دشمن دچار ترس و واهمه شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در پی یک آتش‌سوزی در نزدیکی کنگره برای دقایقی همه ورودی‌ها و خروجی‌های این ساختمان بسته شدند. حالا البته مقامات فدرال گفتن تهدیدی متوجه کنگره نیست، اما فضای امنیتی بی‌سابقه‌ای پایتخت آمریکا رو فرا گرفته. FBI در حال بررسی صلاحیت و سابقه هزاران نفر از نیروهای گارد ملی، کسانی که باید مسئول حفاظت امنیت مراسم تحلیف روز چهارشنبه باشند. فقط 48 ساعت به مراسم تحلیف جو بایدن به عنوان 46مین رئیس جمهوری آمریکا باقی مونده و نگرانی‌های امنیتی به اوج رسیده. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. خبرنگاران ما از اورشلیم و مسکو و واشنگتن با ما خواهند بود. پیش از همه بریم به واشنگتن دی سی. نیرشا سارمی از این شهر با ماست. اول از همه در مورد این اتفاقی بگو که در نزدیکی کنگره افتاد. بله فرداد، در نزدیکی کنگره ابتدا دودی مشاهده شد که از یک آتش برمی اومد و به دنبال اون مراسم تمرینی تحلیف که 48 ساعت مونده به مراسم اصلی در حال برگزاری بود متوقف شد. تخلیه کردن ساختمان ها رو، محوطه کنگره رو به صورت کامل قرنطینه کردن، منع آمد و شد تا بررسی کنن چی بوده. بعد مشخص شد که تهدیدی نبوده و گویا اینطور که گفته شد وسایل یک بیخانمانی بوده که اونجا سکونت داشته و اون بوده که آتش گرفته. ولی این نشون میده که سطح امنیتی شهر چقدر بالایی که یک دود یا آتشی که چندان هم بزرگ نبود این نگرانی ایجاد کرد که مراسم متوقف بشه و محوطه کنگره به صورت کامل غرق بشه. اینجا در شهر واشنگتن دی سی فرداد چهره شهر به طور کامل عوض شده. شهری که مهمترین نهادهای قدرت آمریکا درش قرار داره، کاخ سفید، کنگره، دیوان عالی، دیگه اون چهره عادی رو نداره که پیش از این داشت و اصلا محسوس نبود حضور این نهادها. حالا از سر تا ته شهر پر از ماموران گارد ملی که جاهای مختلف و به ویژه خیابون‌های منتهی به کاخ سفید و کنگره رو بستن. این یکی از خیابون ورمانت در واشنگتن دی سی که میرسه به کاخ سفید اینجا بسته شده. سربازان گارد ملی با خودروهای بزرگ و غول‌پیکرشون این خیابون‌ها رو بستن. سربازانی که پشت من هستن از ایالت پنسیلوانیا اومدن برای حفاظت از مراسم تحلیف جو بایدن که قرار 2 روز آینده برگزار بشه. ازشون که میپرسین که کی برمیگردین میگن اومدنمون مشخص بوده ولی برگشتنمون معلوم نیست، شاید فردای تحلیف، شاید حتی تا 1 ماه پس از اون بمونیم. از ایالت‌های مختلف 25,000 سرباز گارد ملی به اینجا فرستاده شدن و این فقط همه امنیت اینجا نیست، پلیس هست و ماموران کنگره هم هستن. تصویر بی سابقه آنچه که پشت سر تو داریم می‌بینیم نیوشا. حالا جالبیش این هستش که به نظر میاد ماموران فدرال مربوط به سازمان FBI دارن حتی صلاحیت همین نیروهای گارد ملی رو هم بررسی میکنن. بله فرداد، بعد از اون که در حمله‌ای که 6 ژانویه به کنگره شد شماری از ماموران سابق نظامی یا ماموران پلیس درش وجودش، این نگرانی به وجود اومده، اینطور که مقامات وزارت دفاع گفتن که حمله از داخل اینا هم صورت بگیره. به خاطر همین گفته شده که سابقه این افراد چک میشه، از فرماندهانشون خواستن که بررسی کنن سوابق اینا رو و ببینن که آیا چیز مشکوکی درش بوده. امنیتی شهر چیزی نیست که کسی که در واشنگتن دی سی در دهه‌های گذشته حتی زندگی کرده باشه دیده باشه. در مراسم تحلیف معمولا سطح امنیتی شهر بالا میره ولی امسال 2.5 برابر 25,000 نیروی گارد ملی در
در پایتخت ایالات متحده ساکن شدن، اومدن برای حفاظت و این تصویریه که از پایتخت ایالات متحده می‌بینیم. تصویری بی سابقه. تمام شهر به ویژه خیابان‌های منتهی به کاخ سفید و کنگره این تصویر رو می‌بینیم. تصویری که کمتر میشه گفت دیده شده که شاید اگر عکس رو فقط نگاه کنیم پیش از اینکه بدونین چه خبره باور نکنین که اینجا واشنگتونه. و البته در ایالت‌های دیگه، در مراکز ایالت‌ها هم شماری از سربازان ساکن شدن برای جلوگیری از حمله‌ها و اعتراضات احتمالی با توجه به حمله‌ای که 6 ژانویه شد. نگرانی‌ها برای مراسم روز تحلیف بیشتر شد. ممنونم از تو نیوشا سارمی در واشنگتن دی سی. و همونطور که نیوشا به درستی اشاره کرد فقط 48 ساعت مانده تا این مراسم پوشش ویژه‌ای خواهیم داشت اینجا در ایران اینترنشنال از ساعت 7:30 به وقت 7:30 بعد از ظهر به وقت تهران. خبرنگاران ما در واشنگتن و نقاط مختلف دنیا این مراسم رو برای شما پوشش خواهند داد. 7:30 بعد از ظهر روز چهارشنبه مراسم تحلیف ریاست جمهوری آمریکا رو از دست ندید. بر حسب اتفاق درست یک روز بعد از آغاز کارزار تبلیغاتی دونالد ترامپ در سال 2015 دیلن روف 21 ساله با یک اسلحه وارد کلیسای چارلتون در کارولینای جنوبی شد و 9 سیاه‌پوست رو به گلوله بست و کشت. کشتاری که بر پایه تنفر از سیاهان و نژاد پرستی بود. حالا 2 روز مونده به پایان ریاست جمهوری ترامپ و آغاز بکار جو بایدن، ترس از حمله گروه‌های راست افراطی و خشونت دوباره شدت گرفته. گروه‌های راست افراطی چه کسانی اند و در آمریکا چه می‌کنند؟ امشب راست افراطی در آمریکا رو زیر ضربه میبریم. چهارشنبه 2 هفته پیش بعد از یورش طرفداران ترامپ به کاخ کنگره یادداشتی روی میز مایک پنس گذاشته شده بود با این عنوان: دیر یا زود زمان اجرای عدالت فرا میرسه. یادداشتی که به نظر خیلی ها تهدیدی به قتل بود. ترامپ پنس رو به خاطر باطل نکردن نتیجه انتخابات ترسو خطاب کرده بود. گفته میشه نویسنده یادداشت این چهره بوده: جیک انجلی، معروف به کیوانان شامن، با بدن برهنه پر از تتو و کلاه پشمی شاخدار و یکی از طرفداران جنبش کیوانان از گروه‌های راست افراطی آمریکان اعتقاد دارند ترامپ اومده تا با شیطان پرستی آدمخوارانی که در رده‌های بالای رسانه‌ها و دولت آمریکا حضور دارند مبارزه کنه و حتی اعتقاد دارند هیلاری کلینتون باید اعدام بشه. یا مثلا خیلی از سیاستمداران و حتی بازیگران هالیوود رو متهم کردند که در حلقه قاچاق کودکان دست دارند. ادعاهایی که سندی برای اثباتشون وجود نداره. محققان علوم اجتماعی از اصطلاح راست افراطی برای خطاب به گروه‌های محافظه‌کار افراطی و مخالف لیبرالیسم، مارکسیسم و حتی فمینیسم ازش استفاده میکنن. گروهی که عقایدشون سنتیه و بر پایه ملیگرایی افراطی و اقتدارگرایی بنا شده. مثلا برتری خواهی نژاد سفید، ضدیت با همجنسگراها و یهودی ستیزی از دل این عقاید بیرون میاد. Klansmen, behold the fiery cross, still brilliant. All the troubled history failed to quench its hallowed flame. چند تا از گروه‌های معروف راست افراطی توی آمریکا اینان: کوکلاکس کلن ها یا KKK که با کلاه‌های مثلثی و لباس‌های بلندشون شهرت دارن. ضدیت اصلیشون با آمریکایی‌های آفریقایی تباره. پراد بویز یا پسران سربلند، یک گروه نئوفاشیسته که معمولاً تیشرت سیاه و زرد می‌پوشن با کلاهی که روش نوشته ما آمریکا رو دوباره سربلند می‌کنیم. این گروه توی حمله به ساختمان کنگره هم بودن. به شدت با مهاجران مشکل دارن. جالبه که سردستشون البته یک کوبایی آمریکاییه. آوتکیپرز یا حافظان سوگن، یک گروه مسلحه که میشه از لباسای نظامی و مسلسل دستشون توی راهپیمایی‌ها تشخیصشون داد. البته گروه‌های راست افراطی به این 3-4 مورد ختم نمیشن. آیا شما حاضرید گروه‌های راست افراطی رو محکوم کنید؟ با رضایت این کارو میکنم، اما باید بگم تقریبا همه خشونت‌ها از گروه‌های چپ و نه راست. بگید پس. میگم چه کسی؟ یه اسم به من بدید. پراود بویز. پراود بویز. عقب بنشینید و آماده باشید. برخلاف تصور معمول، آمار نشون میده قربانیان خشونت گروه‌های راست افراطی از قربانیان گروه‌های چپ و اسلامیون افراطی در آمریکا بیشتر بودند و قدرت گرفتن راست افراطی همونقدر جدیه که تهدید اسلام افراطی. این جدول نشون میده که از سال 2010 تا همین پارسال 95 نفر در عملیات اسلامگراهای افراطی کشته شدند، در مقابل 117 نفر به دست گروه‌های راست افراطی، یعنی 21 نفر بیشتر. البته این لزوما به معنای این نیست که راست افراطی خشن‌تره، بلکه بیشتر نشون
دهنده اینه که در سیاست‌گذاری‌ها توجه کمتری بهش شده. و همونطور که اینجا میشه دید، بیشتر حملات راستای رادیکال با استفاده از اسلحه گرم و بمب‌های آتش‌زا بوده. هدف 31% حملات شخصیت‌ها و مؤسسات مذهبی بودند. حمله دیلن روف به کلیسای سیاه‌پوستان رو باید توی این دسته طبقه بندی کرد. هرچند اغلب این حملات به یهودی‌ها و مسلمان‌ها انجام گرفته، اما قبل از اینکه علت صعود راست افراطی رو بگیم، باید بپرسیم آیا اصلاً کسی به این گروه‌ها اهمیت میده یا نه. بذارید سوالمون رو روی کیوانان امتحان کنیم که ترامپی‌ها توییت‌هاشون رو روتوییت کرده بودن. این نمودار نشون میده که تقریباً نیمی از آمریکایی‌ها در مورد این گروه خوندن و از عقایدشون کم و بیش اطلاع دارن و البته توی 6 ماه این تعداد 2 برابر شده. 1/5 از اونها نسبت به این گروه نظر مثبت داشتن. 41% از کسانی که طرفدار یا متمایل به سیاست‌های جمهوری خواه هستند گفتن که حضور این گروه خوب هم هست. باید گفت که این جنبش‌های راست افراطی که اخیراً پا گرفتن یک واکنش هم هستند. عده‌ای که اعتقاد دارن ارزش‌های غربی به دست مهاجران، مسلمانان و گاهی نخبگان در قدرت در حال از بین رفتن و صدای سازندگان اصیل این ارزش‌ها اتفاقاً به اسم دموکراسی خفه شده. دیدگاه‌هایی که البته به افراط کشیده شده. شاید بشه چند عامل رو در گسترش جریان راست افراطی برشمرد. اول، فضای مجازی و اینترنت که ابزاری برای گسترش عقاید این گروه‌هاست، الگویی که اتفاقاً داعش هم برای یارگیری و انتشار عقایدش ازش استفاده کرده. دوم، ارتباطاتی که این گروه‌ها با هم دارن و الهامی که از هم میگیرن یا اتحادی که حول این گفتمان‌های نژاد پرستانه و اقتدار طلبانه شکل میگیره. مثلا اعضای گروه راست افراطی رام که مرکزشون در جنوب کالیفرنیا است، به آلمان و ایتالیا سفر کردند تا تولد هیتلر رو جشن بگیرن. از عوامل دیگه میشه به حادثه 11 سپتامبر، اسلام افراطی، مهاجرت لاتین تبارها به آمریکا و شخص اوباما اشاره کرد که به خاطر سیاه بودنش باعث سازماندهی بیشتر برخی از گروه‌های راست افراطی شد. و بالاخره البته انتخاب ترامپ که برخی شعارها و حرفاش به این گفتمان‌ها نزدیکه و معمولاً در سخنرانی‌هاش نه تنها این گروه‌ها رو مستقیماً محکوم نکرده، بلکه گاهی هیزم هم در آتش تعصبشون ریخته. جریان راست افراطی نه تنها در آمریکا بلکه تقریباً در سراسر دنیا قدرت گرفته، از هند و لهستان تا آلمان و هلند و از برزیل تا آمریکای شمالی. جریانی که برخی بهش فاشیسم جدید میگن، نیرویی که از میل درونی مردم علیه خود مردم استفاده میکنه. خب تصاویر زنده رو می‌بینید از پایتخت ایالات متحده آمریکا واشنگتن دی سی و ساختمان کنگره. حدوداً 1.5 ساعت پیش دود آتشی در واقع از پشت این ساختمان دیده شد. البته مربوط به چند محله دورتر از ساختمان کنگره بود. حالا نیروهای فدرال گفتن که خطری متوجه کنگره نیست و شرایط به حالت عادی بازگشته. دقایق پیش هم کامالا هریس، معاون جو بایدن، معاون رئیس جمهوری بعدی ایالات متحده آمریکا که در حال حاضر سناتور ایالت کالیفرنیا هست، از سمتش به عنوان سناتوری کالیفرنیا استعفا کرد به خاطر اینکه معاون رئیس جمهور خواهد شد. روالی اداری هست، اما خانم هریس با ساختمان کنگره خداحافظی طبیعتا نخواهد کرد، چون در قامت معاون رئیس جمهوری آمریکا رئیس مجلس سنا خواهد شد. کانال 12 اسرائیل گزارش داده که مذاکرات پشت پرده بین مقامات دولت آینده جو بایدن با جمهوری اسلامی از همین حالا بر سر بازگشت به برجام شروع شده. با این حال منبعی برای این خبرش ذکر نکرده. 17 نوامبر هم روزنامه نیویورک تایمز گزارش داده بود که معاون وزیر خارجه ایران عباس عراقچی تلاش کرده تا از طریق واسطه‌ها با تیم بایدن ارتباط برقرار کنه. اشکان صفایی خبرنگار ما در اورشلیم به ما پیوسته. اشکان، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این مذاکراتی که البته تا اینجای کار فقط همین کانال 12 اسرائیل بهش اشاره کرده؟ بله، خب این گزارش رو کانال 12 پریشب منتشر کرد. گفت که یک مذاکرات اولیه‌ای در این زمینه آغاز شده بین تیم ترامپ و ایران و گفت که اسرائیل رو هم در جریان این موضوع قرار دادن. اما باید گفت که ساعاتی بعد از اینکه این گزارش منتشر شد، باراک راوید خبرنگار ارشد اسرائیلی گفت که مقاماتی درون تیم در واقع بایدن به او گفتند که این خبر دروغ است و هیچ مذاکره‌ای در این زمینه انجام نشده. اما خود بایدن
یکی از وعده‌های انتخاباتیش بازگشت برجام بوده و افرادی هم که برای پست‌هایی در سیاست خارجی در نظر گرفته کسانی هستند که یا در مذاکرات برای رسیدن به برجام شرکت داشتن یا حامیان پروپاقرص اون بودن، مانند انتونی بلینکن که قرار هست وزیر خارجه بشه و همچنین وندی شرمن که قرار هست معاون وزیر خارجه بشه. از اون طرف خب اسرائیل مخالف این موضوع هست، اما در یک گزارشی در روزهای اخیر در بلومبرگ گفته شده بود که بایدن اگرچه میخواد با اسرائیل روابط سازنده‌ای داشته باشه اما اجازه نمیده که سیاست‌های کلیش در واقع مورد مذاکره با اسرائیل قرار بگیره. اشکان صفایی در اورشلیم، ممنونم هستم. محمد باقری رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران امروز گفته نیروهای مسلح در اوج آمادگی اند و طی 20 روز گذشته بیش از 10 مورد رزمایش عملیاتی داشتند. اون همینطور گفته پرواز 2 هواپیمای بی 52 آمریکا به روی منطقه ارزش عملیاتی قابل توجهی نداره و برای پاسخ به تمام تهدیدات دشمن هم کاملا آماده هستیم. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. آقای ندیمی، تمام این پروازهای بی 52 و عملیات دیگری که آمریکا در منطقه انجام داد به نظر میاد که برای در واقع مهار ایران بوده که اقدامی نکنه، ولی در عین حال ایران هم در این مدت کم مانور انجام نداده. بله، از هر دو طرف داره تلاش میشه که بازدارندگی رو تقویت بکنن. ایالات متحده هواپیماهای بی 52 فرستاده که برخلاف گفته‌های آقای باقری ارزش عملیاتی داره. یعنی اگر کار به جای برسه که از این هواپیماها لازم بشه برای پرتاب موشک‌های کروز به سمت ایران استفاده بشه، هر کدوم از این هواپیما میتونن 20 موشک کروز رو با برد 1100 کیلومتر به سمت هدفشون در داخل خاک ایران شلیک بکنن و این کارو میتونن از بالای آسمان ریاض انجام بدن یا از شمال عربستان انجام بدن و خیلی راحت تمام تأسیسات اتمی ایران و حتی شهر تهران رو در برد خودشون داشته باشن بدون اینکه برد موشک‌های پدافند هوایی ایران حتی بتونه به گردشون برسه. این یک واقعیته. از طرف دیگه خب ایران در یک بازه زمانی خیلی کوتاه بیش از 10 رزمایش جنگی انجام داده با استفاده از انواع سلاح‌ها و بهترین و جدیدترین تسلیحات و تکنولوژی‌های نظامی که ایران در سال اخیر تکامل بخشیده نشون میده که ایران هم چقدر نگران هست از شرایط موجود. و در مورد رزمایش پیامبر اعظم برای نمونه من باید عرض بکنم خدمتتون که از زمانی که این رزمایش شروع شد در سال 1385 این سال 2006 تقریبا فقط هر سال یک بار این رزمایش انجام گرفت، شاید غیر از همون سال اول، ولی الان می‌بینید که در یک سال 2 بار این رزمایش انجام گرفته، یک بار در تابستان و یک بار الان، و سپاه داره تمام موشک‌های پیشرفته خودش رو به رخ دشمنان بالقوه میکشه. نشون میده که ایران هم خیلی نگران است. ممنونم از شما. فرزین ندیمی از واشنگتن دی سی با ما. امروز یک گروه از معترضان به وضعیت بورس در تهران تجمع کردند. یه نگاهی به آمارهای مرتبط به بورس در این اواخر بندازیم. در حالی که گفته میشه وضعیت بورس در تابستان امسال به نسبت زمستان پارسال بهتر بوده و شاخصهاش تقریباً 3 برابر شده، امروز شاخصهای بورس با یک افت حدود 37,000 تایی به 1,150,000 واحد رسیدن و چهره بورس همچنان قرمز موند و به این ترتیب به قول کسایی که در بورس هستند بازم وضعیت بورس خرسی شد. یعنی همین وضعیتی که الان میبینید، فروش بسیار در برابر خرید کم. دلیل افت شدید بورس در ایران رو برخی به این عوامل مرتبط میدونن: عرضه زیاد توسط شرکت‌های حقوقی و بی‌ثباتی اقتصادی. هادی چاوشی روزنامه‌نگار اقتصادی از روم با ماست. آقای چاوشی، به گمان شما دلیل اصلی چه است؟ این اتفاقایی که میشه مثل بی‌ثباتی اقتصادی اینها البته بی تاثیر نیست، ولی اجازه بدین از اینجا شروع کنم که اوایل امسال که رشد بورس تهران باعث تعجب خیلی شده بود چون با وضع رکودی اقتصاد هماهنگ نبود، آقای روحانی سخنرانی میکرد و میگفت بعضیا ناراحتن که وضع بورس ما خوب شده، اما واقعیت اینه که وضع بورس خوب نشده بود. بورس داشت احتمال افزایش شدید تورم در آینده رو پیشخور میکرد، کما اینکه با یه مقدار تأخیر همین اتفاق تو بازارهای موازی مثل طلا و ارز و خودرو هم افتاد. حالا اما با انتخاب رئیس جمهور جدید آمریکا و ایجاد چشمانداز کاهش تحریم، اون چشمانداز تورم وحشتناک فروکش کرده. همزمان بانک مرکزی هم یه سری سیاست‌های کنترل نقدینگی ایجاد کرده و اینا باعث شده انتظارات تورمی بیاد پایین. بنابراین همه بازارهای دارایی تو ایران چند هفته‌ای است که نزولی ان و بورس هم پیشتاز این رونده. ممنونم از شما هادی چاوشی از روم با ما.
کرونا از پس اژدهای شرق که بر نیومده هیچ کار و کاسبیش هم رونق داده. حالا که سال 2020 تموم شده، آمارهای منتشر شده، اطلاعات دقیق‌تری هم به ما از حال و روز اقتصاد چین میدن. چین در سال کرونا زده 2020 با رشد تولید ناخالص ملی 2.3% تنها کشوری از گروه کشورهای با اقتصاد بزرگ بود که رشد اقتصادی قابل توجهی داشت. رشد اقتصادی اروپا بر اساس برآورد بانک جهانی منفی 7.4% و ایالات متحده آمریکا منهای 5.4% بوده. در واقع چین به سرعت تونست شاخ غول کرونا رو بشکنه و رشد اقتصادیش رو نجات بده. صندوق بین‌المللی پول پیش بینی میکنه که آمریکا و اروپا تا پایان سال از نظر تولید ناخالص ملی وضعیتشون بهتر میشه و به حدود 4% میرسن، در حالی که چین به بیش از 8% میرسه. در حالی که اروپا و آمریکا پاییز رو در حال دست و پنجه نرم کردن با کرونا بودن، چین به سرعت تولیداتش رو افزایش داده بود و با 6.5% تولید ناخالص ملی همه رقبا رو پشت سر گذاشت. وقتی تمام زمینه‌های فعالیت‌های اقتصادی مثل بورس و بازار مسکن در اروپا و آمریکا در رکود بود، در چین سرمایه‌گذاری در دارایی‌های ثابت 2.9% و بازار مسکن 7% رشد داشته. بورس چین هم با رونق چشمگیری روبرو بوده و صادراتش 18% افزایش داشته. حسن منصور، اقتصاددان از بورنموت با ماست. آقای منصور، این اقتصاد چین آیا مگه وابسته نیست به درخواست‌ها و تقاضاهایی که از بازارهای بزرگی مثل ایالات متحده آمریکا و اروپا میاد؟ در شرایطی که اینجا در رکود هستن، چطور چینی‌ها میتونن همچنان به رشدشون ادامه بدن؟ با عرض سلام. ببینید، این رقم رشدی که اعلام کردید در گزارشتون، این مربوط به یک سال حدود 2.3، یعنی چینی که به طور متوسط 6.5-7% رشد داشت، الان برای یک سال 2.3، ولی در فصل آخر امسال حدود 6.5%. این نشون میده که روند رشد اونجا برگشته و اگر ادامه پیدا بکنه و اگر دوباره خیزشی از کرونا پیدا نشه اونجا، در نتیجه به روال سابق برمیگرده. این قضیه در مورد اروپا و آمریکا حدود یک سال طول خواهد کشید تا بتونن دوباره به رشد برسن، ولی این رقم نشان دهنده آن نیست که در واقع اقتصاد در داخل برای همه رونق گرفته. برای اینکه طبقات متوسط و پایین اینا قدرت خریدشون همینطوری منفی مونده، یعنی حدود 4% منفی گزارش شده. این افزایش در میان پولدارها و ثروتمندهای چینه و این نشون میده که اون شکاف به اصطلاح طبقه‌ای در میان جامعه چین افزایش پیدا میکنه و این مایه نگرانی خود چینی‌ها هست. ممنونم از شما. حسن منصور، اقتصاددان از بورنموت با ما. الکسی ناوالنی، منتقد سرسخت پوتین، دیشب به محض ورود به مسکو دستگیر شد و حالا امروز گفته شده باید به مدت 30 روز در بازداشت باشه. بازداشت ناوالنی واکنش‌های بین‌المللی زیادی داشته و مقامات بعضی کشورها خواستار آزادی فوری و بدون قید و شرط ناوالنی و حتی اعمال تحریم‌های تازه علیه روسیه شدند. بازجویی او هم از ساعتی پیش شروع شده. مصدق پارسا، خبرنگار ما از مسکو با ماست. مصدق، دیدم در توییترش آقای ناوالنی فعال بوده. چه می‌دونیم در مورد بازداشت او و سرنوشتی که در انتظار او هست؟ سرنوشتی که در انتظار آقای ناوالنی در حال حاضر 30 روز بازداشت و بعد هم دادگاهی که تصمیم میگیره که حبس تعلیقی آقای ناوالنی را به حبس واقعی بدل بکنه یا نه. اون دادگاه گفته شده در 29 ژانویه برگزار خواهد شد. آنچه که امروز از دادگاه بیرون آمد تصاویری بود که الکسی ناوالنی گفت کاملا درک نمیکنه چه اتفاقی میفته و او را عالی ترین سطح و بلندترین سطح بیقانونی در کشور خواند. او در تصاویر تازه‌ای هم که ازش منتشر شده از طرفداران خودش خواست که نترسند و گفت که نباید ترس مانع کار و پیکار اونها بشه. در لحظه‌ای که آقای ناوالنی را اداره پلیس به زندانی که حالا قرار است 30 روز آینده را اونجا بگذرانه منتقل می‌کردند، هواداران او در بیرون ساختمان پلیس فریاد زدن و او را حمایت کردند و در جریان روز هم با فریادهایی که خواهان آزادی وی بودند و شعار رها کن در دم دروازه اون اداره پلیس سر می‌دادند تا از دولت روسیه بخوان او را آزاد کنند. همانطور که مقامات مختلفی در سراسر دنیا خواستار این شدن از روسیه که او را آزاد بکنن، هم دولت روسیه گفت که
کشورهای غربی میخواهند که اون بحران سیاسی که در کشورهای خودشان وجود داره و شکست مدل لیبرال توسعه را حالا اینطوری توجه ها را ازش دور بسازن و همه توجه ها را معطوف بسازن به الکسی ناوالنی. به هر حال اولین حکم دادگاهی که امروز در درون اداره پلیس برگزار شد و الکسی ناوالنی کاملا معترض بود به این، همچنان معترض بود که خبرنگاران نتوانسته بودن راه پیدا بکنن به دادگاه خودش، در جایی که وکلای آقای ناوالنی، سخنگوی او و خود او میگن کاملا قانون نقض شده. امروز حکم 1 ماه زندان را گرفت. حالا باید منتظر ماند که در ادامه چه خواهد شد. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول. دوباره یادآوری کنم که چهارشنبه پوشش ویژه ما رو برای مراسم تحلیف ریاست جمهوری آمریکا ساعت 7:30 تهران از دست ندین. تا برنامه بعدی، بدرود.